نام خداوند بخشنده مهربان. دوستان عزیز کیوان کرباسیان هستم از طریق آموزشگاه اتوکد کرباسیان در خدمتتون هستم. دوستان عزیز میخوام اتوکد بهتون آموزش بدم و این جلسه متعلق به دوستان مبتدیمون هست. اتوکد یه نرم افزار نقشه‌کشی و ترسیمه که میخوام این نرم افزار رو با هم شروع کنیم. همونطور که مشاهده میکنید من صفحه اصلی اتوکد رو باز کردم. میتونید از طریق دکمه استارت روی All Programs که کلیک میکنید در اونجا برنامه اتوکد 2022 رو از اشتراک‌های برنامه‌های اتوکد 2022 اجرا کنید. بعد از اینکه پنجره اتوکد باز شد به این صفحه برخورد میکنید که شما میتونید به اصطلاح وارد کارتون بشید. خب همونطور که مشاهده میکنید اینجا اتوکد 2022 هستش. پس ما در سمت چپ دو تا دکمه اوپن و نیو رو مشاهده میکنیم و در سمت راست قسمتی هست که شما میتونید لیست آخرین فایل هایی که باشون کار کردید رو ببینید و در چه تاریخی اونها رو ایجاد کردید رو اینجا میتونید مشاهده کنید. خب من در قسمت سمت چپ میتونم از طریق دکمه نیو صفحه جدیدی اتوکد رو باز کنم. منتها بهتره که ما از زیر شاخه ها اینجا یک فلش رو بزنیم و روی گزینه آکار ایزون و DWT اگر اینجا نبود پیدا نکردید توی قسمت براوز تمپلیت کلیک کنید و آکار ایزو رو پیدا کنید و دکمه اوپن رو بزنید. صفحه اتوکد برای ما باز میشه. این صفحه مشکی که اینجا مشاهده میکنید نقشه‌های اتوکد رو میتونید در اینجا چیکار کنید؟ ترسیم کنید. خب در قسمت بالا این نوار که خودش برگه بندی شده اصطلاحاً به نوار ریبون معروفه. خب مثلا در اینجا هوم هستش و کلیگی دستورات مورد نیاز کارمون برای نقشه‌کشی در اینجا قرار گرفته و هر قسمت از اینا اومده زیر شاخه‌ای شد اینجا برامون نوشته. مثلا برای ابزارهای ترسیمی از درو استفاده می‌کنیم و اینجا هم ابزارهای ترسیمی رو داریم. برای ویرایش کردن موضوعاتی که توسط اتوکد ترسیم کردیم میخواید اونا رو ویرایش کنید از مودیفای استفاده می‌کنید. خب اگر این فلش کنارشون رو بزنید زیر شاخه‌اش باز میشه. می‌کنید میشه. دستورات مربوط به حاشیه نویسی مثل نوشتن متون، اندازه‌گذاری، خطوط راهنما، جداول و کلی مطالبی که اینجا هستش شما میتونید از قسمت انوتیشن اینجا بازش کنید. قسمتی هست اینجا اسم این لایه ها که میتونید خطوطتون رو به اصطلاح دسته بندی کنید و میتونید از اینجا استفاده کنید. خب در قسمت بلاک هم میتونید بلوک هایی رو برای خودتون ایجاد کنید که در ادامه توضیح خواهیم داد. در قسمت پراپرتیز هم خصوصیات موضوعاتی که انتخاب کردید رو میتونید تغییر بدید یا اینکه با اون خصوصیات خاص موضوعتون رو ترسیم کنید. در قسمت گراف میتونید گروه بندی کنید و یوتیلیتی ها هم توضیح خواهیم داد و ابزاری قسمتی هم در مورد کلیپبورد توضیح خواهیم داد. حالا به هر صورت من میخوام یک خط ترسیم کنم. از طریق دکمه لاین میتونم روی لاین کلیک کنم، نقطه ای رو در صفحه کلیک کنم، ادامه بدم، مثلا بگم اینجا مثلا در این نقطه کلیک کنم. به این شکل نقاط بعدی رو به همین ترتیب میزنیم تا خطوط اون رو چیکار کنیم؟ ترسیم کنیم. بعد راست کلیک میکنم و روی گزینه اینتر کلیک میکنم. خب الان من میخوام خطی رو با طول و مشخصات خاصی ترسیم کنم.
در قسمت پایین ناحیه‌ای هست به اسم کامند ویندو یا پنجره دستور یا خط دستور یا کامند لاین. خب وقتی شما لاین رو که میزنید در اینجا اسم دستور برامون نشون داده میشه. مثلا اینجا میگه لاین رو شما اجرا کردید. بعد در پایین در این قسمت نوشته که specify first point، یعنی مشخص کنید نقطه اول رو. من روی نقطه اول کلیک میکنم. خب الان میخوام خطمون راستامو تعیین کنم. مثلا میگم در این راستا میخوام خطی رو ترسیم کنم. خب من اینجا میتونم مختصات نقطه دومم بزنم. حالا چرا میگم مختصات؟ ببینید اینجا اونجایی که کلیک کردیم مختصات داشت، اینجا هم که کلیک کنیم مختصات دیگه هم داره. خب بذاریم من این دکمه اسکیپ رو بزنم که از دستور خارج بشم. پس از طریق دکمه اسکیپ میتونیم از فرمان انتخابیمون خارج بشیم. خب من دکمه لاین رو میزنم، نقطه شروع کلیک میکنم، میتونم کلیک کنم یا نه مختصات رو وارد کنم. مثلا میگم مختصاتش 1400 ایکسش باشه و 1500 وایش باشه. بیشه نقطه بعدی ما هم نظر بگیرم. مثلا میگم 1400 و 2500 این به این شکل من تونستم یه خطی رو به این حالت بکشم. خب مثلا ایکسش رو تبدیل میکنم به 1700، وایش رو تبدیل میکنم به 1500 یا مثلا 2500 باشه. به این شکل خطم رو در این راستا کشیدم. حالا مثلا میگم 1400 و مثلا 1500 بشه. حالا میخوام این نقطه رو به اینجا بس کنم، سی اینتر میزنم، ابتدا رو به انتها وصل میکنم. خب و از فرمانمونم خارج کردم. خب این از طریق مختصات بود. حالا چرا من سی رو زدم؟ ببینید وقتی من نقطه اول، دوم، سوم، چهارم که زدم میخوام اینو به اینجا بس کنم، دیگه لازم نیست مختصاتش رو وارد کنم. چیکار میکنم؟ از روی گزینه کلوز روی کلوز کلیک میکنم و ابتدا رو به انتها وصل میکنم. خب میتونم طول خطوط رو مثلا من اینجا کلیک کردم میخوام خطم به طول باشه. مثلا میگم 10 واحد در این راستا 10 اینتر بزنیم، در این راستا 10 واحد ترسیم شد. مثلا میگم در اینجا مثلا 20 واحد حرکت کنم، 20 واحد در این فاصله ترسیم میکنه. مثلا میگم در اینجا 70 واحد حرکت کنم، 70 واحد در این راستا حرکت میکنه. خب تست کنیم. از ابزارهای اندازه‌گذاری میتونیم استفاده کنیم در اینجا. مثلا نگاه کنید چون اندازه خطوط من مایل هستش بایستی از این گزینه استفاده کنم الان، یا نه مثلا من اینو برند نیستم، میام از اینجا از میژر فواصل یا دیستنس رو میتونم کلیک کنم، قسمت یوتیلیتیز. خب میگم از اینجا تا اینجا فاصله چقدر، اینجا من دیستنس دارم، نگاه کنید دیستنس من چقدر، 10 واحد هستش که اینجا برای من نشون داده میشه دیستنس 10 واحد. خب دوباره دیستنس رو میزنیم، نگاه کنید 20 واحد، اینجا چنده، 70 واحد. چه کار کردم؟ در قسمت اندازه‌گذاری روی کویک کلیک کردم، نگاه کنید 10 واحد، 20 واحد، 70 واحد.
زاویه هم داره به من میگه زاویه من 50 درجه هستش. خب از ما یاد گرفتیم چطور اندازه گذاری، چطوری مثلا خطوطمون رو در راستای دلخواهمون بیایم چیکار کنیم، ترسیم کنیم و به طولهای خاصه. حالا میمونه زمانی که من خط من افقی باشه چیکار کنم. میام از کمک ترسیمی اورسو استفاده میکنم که در این پایین هستش، روش کلیک میکنم، لاین رو میزنم، از اینجا کلیک میکنم، میگم در این راستا 10 واحد اینتر، در این راستا 20 واحد اینتر، در این راستا 10 واحد اینتر و 30 اینتر کلوز میکنم. به این راحتی میتونیم کار کنیم. خب این اورسو چیکار کرد؟ ببینید من ماسم رو حرکت میدم فقط در راستای 0 درجه، 90 درجه، 180 درجه، 270 داره ماست بر منو هدایت میکنه چیکار کنم خارج بشه. روی همین کلیک میکنم تا از فرمان خارج بشه. میتونیم از کمک ترسیمی چی استفاده کنیم؟ پولار. من رو پولار کلیک میکنم، میگم در این راستا 10 واحد اینتر، در این راستا 20 واحد. خیلی راحت میتونیم کلیک کنیم. حالا 30 اینتر ابتدا رو به انتها وصل کرده. خب دوستان این در مورد فرمان لاین بود. نمیخوام فیلم ها خیلی طولانی باشه. برای این جلسه این دستور کافی هست. شما رو یه آموزش دیگه به خدای بزرگ و مهربان بسپارم. خدایا رو نگهدار.